خب بسیار خوب. سلام. ان شاء الله خوب باشین. سلامت باشین. نامتون چی هست؟ من محمد سلطانی راد. خیلی خوب. برادر ما دیگه با لهجه ایرانی صحبت میکنن. از ایران آمدین؟ بله وایزت. افغان هستین دیگه؟ نه از ایران اومدم. تهران زندگی میکنم. در تهران زندگی میکنین؟ اینجا به خاطر اید آمدین؟ همین که اومدیم میشه دوستانمون، همین که بابت تجارت. بسیار خوب. ان شاء الله که موفق باشین. چطور است افغانستان چطور میبینین؟ در چند روزی که بودین خوش گذشت؟ من که دفعه سوم دارم میام و همه چیز عالیه، فوق العاده است. اینه در خوب وقت برادر برابرم شدین. اید از جمع جوش هم که زیادتر هست. افراد بسیار مهمان نواز، عالی، همه چی فوق العاده. راضی هستین؟ بله من دوستای کشور افغانستان بیشتر از ایران دارم. خیلی خوب خیلی خوب. و آمادگی گرفتین باید میخواین اینجا تجلیل بکنین؟ خیلی مشتاقم ببینم جمعه چه خبره. بچه‌ها خیلی تعریف کردن. باز لباس عید برتان گرفتین، پیرانتنبان دیگه حتما گرفتین، بخاطر که افغانستان یکی از رسم رواجش است که مردا بیشتر پیرانتنبان میپوشن. پیرانتنبان گرفتین یا یکی دیگه لباس آماده کردین؟ اتفاقا یه پیرن خیلی شیک مشکیه و فوق العاده گرفتیم که ایدئالش. خیلی خوب. چقدر زیبا صحبت میکنن دوستای عزیز. با فامیل آمدین یا تنها؟ نه من خودم آمدم ولی دوستان خانواده‌ام بیارم اینجا رو ببینم. بله بیارین اونا رو بیارین ببینن و چقدر خوب میشه که فرهنگ ها انتقال بکنه و ان شاء الله که شما هم همیشه خوش باشین. حرف گفتنی اگر به بیننده های ما دارین بفرمایید. متشکرم. حرفی نیستش، فقط میخوام بگم که ایران و افغانستان واقعا دو تا کشور فوق العاده و به امید این که چه خانوم ها چه آقایون مخصوصا جوونا بتونن از نظر اقتصادی خیلی موفق و ثروتمند باشن، بتونن باعث افتخار چه ایران چه افغانستان باشن. خب یک سوال دیگه هم من میخوام از شما بپرسم. خیلی ها افغانستان را وقتی نامش میشنون یک کشور جنگ زده در فکرشان میاد. وقتی که شما آمدین اینجا دیدین بعد از چند سال چه قسم دیدین افغانستان؟ آیا همون گپایی که شنیده بودین راست بوده یا که نه خیر تاکید کردن؟ واقعا من خودم به شخصه چند تا فیلم تو این اینستاگرامم گذاشتم از جذابیت‌های اینجا و هم از نظر امنیت فوق العاده است، همه چیز همین که میشه گفت حالا شما سرک میگم میگن خیابونا ساخت و ساز خیلی زیاد شده، مغازه‌ها خیلی رونق گرفته، همه چیز عالیه. بله خیلی خوب. ان شاء الله خوش بگذره و تا وقتی که در اینجا هستین ان شاء الله که خوب سپری بکنین و تشکر یک جهان. خیلی خوشحال شدم. مرسی، افتخار دادین. من هم بگویم مرسی از شما. قربان شما، بزرگوارین. خدا نگهدار. تشکر. وقت خوش. خب دوستان عزیز شما چند تصویر ببینید، در ادامه گزارش با ما همراه باشید.